که من جوانم، دنیا پر از جوانی، هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی. حالا که من جوانم، دنیا پر از جوانی، هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی. السلام علیکم بیننده های عزیز، اینک نشر نخستین برنامه دنیا پر از جوانی است. منظور شماست. واقعا دنیا پر از جوانی است و جوانان هستند که وطن ما باز هم زیبا و آباد است. جوانان آینده ساز ملتند و سازنده اند. ما با جوانان خود افتخار میکنیم و این لحظه ما میخواهیم از دنیای جوانان برای شما برنامه پیشنهاد کرده باشیم با بخش‌های جالب و رنگین. پس در این سفر ما را همراهی کنید. سلام جوانی، افزون جوانی، اسیان عشق در دلهانی، باران نیسان خورشید تابان، ابری پریشان بحر دمانی. سلام جوانی، با مهربانی خواهم آغوشت گرفته، دامان سبزی با صفا فصل جوانی، عطر نوازش دارد آن برق نگاهت، در سایه زاری این فضای زندگانی، عطر نوازش دارد آن برق نگاهت، در سایه زاری این فضای زندگانی. سلام جوانی، سلام جوانی. فشانی دنی مراحت تنها نمانی، تاری نوایم اوجو برارم در شامی تارم تو کهکشانی. سلام جوانی، صبحت بخیر بادا همیشه ای جوانی، سرسبز و زیبا چون بهاری ارغوانی، تو فیروز چون فصل گل افروز، دریا روان و تو روانی جاودانی، هر روز تو فیروز چون فصل گل افروز، دریا روان و تو روانی جاودانی. سلام جوانی، تو جاودانی. سلام جوانی، افزون جانی، اسیان عشق در دلهانی، باران نیسان خورشید تابان، ابری پریشان بحر دمانی. سلام جوانی، تو جاودانی، سلام جوانی، تو جاودانی. که پا گذارم آنجا پر از جوانی. بیننده های عزیز، دنیای جوانی در جوش و خروش است و ما قرار داریم این لحظه در مکتب مخصوص نمودهای ورزشی عاید به کمانوری و خواستیم از جهان کمانوران از نزدیک آشنا شویم. بهوده نیست که میگویند هر یک کمانور باید نشانی دقیق داشته باشد و پرصبر و تحمل باشد. بیایید این لحظه از جهان کمانوران از نزدیک آشنا میشویم و با یک جوان کمانور هم صحبت میشویم. کمانوری یکی از قدیمترین ورزش‌های جهان است
در گذشته آن نه تنها یک هنر جنگی بلکه رمز صبر و تحمل بود. امروز این ورزش میان جوانان تاجیک نیز معروف می‌گردد. کمانوری در تاریخ مردم ما جای خاص داشت. در زمانهای پیش جنگاوران برای حفظ وطن محض با کمان و تیر و نیزه آماده می شدند. امروز این صنعت قدیمی شکل ورزشی گرفته در بسیار کشورها رشد می کند. برای مشغول شدن هر کس می تواند به تالارهای ورزشی بیاید و تمرین را آغاز کند. ما کمانوران تاجیکستان خیلی خرسند هستیم که پیشوای معظم ملت به ما چنین تالار ورزشی به ما هدیه کردن. بسیار صفی ورزشگران زیاد شده ایستاده است. کمانوری در تاجیکستان خیلی رشد یافته ایستاده است. ورزشگران به این نمود ورزش بسیارتر جلب نموده ایستادند، برای آنکه کمانوری خیلی ورزشی زیبا است. برای تمام عضوهای بدن، برای معاینه خیلی فایده آور است. ما همین نشان میگیریم، معاینه آرام می شود و بسیار خوشحالی پیدا میکنیم. از سال 2015 سر کرده خودم مشق میکنم و از سال 2018 سر کرده مربیگی، وظیفه مربیگی را سر کرده تا این جانب به ورزشگران نمودی کمانوری را می آموزانیم. خیلی فایده آور است، چون که در وقتی که از نشان به نشان ما دید میکنیم، معاینه سر آرام می شود و بسیارتر شوق و رغبت پیدا میکنید که من باز پرانم از نمودی کمانوری ما از مسافه وابسته است. مسافه 12 متر، مسافه 18 متر، مسافه 30 و 50، 60 و 70 و از مسافه نزدیک به مسافه دور می رویم. اگر که به مسافه نزدیک ما نشان کرده زده تانیم و ما آهسته آهسته به مسافه دور می رویم و همین به سلامتی آدم، خیلی به چشمان آدم فایده آور است. این ورزش نه تنها جسماً بلکه روحاً نیز انسان را قوی می سازد. اگر شما خواهید که دقت خود را تکمیل دهید و یک ورزش عجیب را بیازمایید، پس این راه شماست. کمانوری یکی از قدیمترین نوعهای ورزش و هنر است که تاریخ طولانی دارد. در زمانهای پیش آن نه تنها همچون وسیله محافظت و جنگ استفاده می شد، بلکه رمز ملکه، صبر و تحمل و هوشیاری انسان به حساب می رفت. برای جوانانی که میخواهند به این نمودی ورزش مشغول شوند، اول عشق و هوس پیدا کردنشان در کار. این نمودی ورزش صبر و تحمل را طلب می نماید و کسانی که میخواهند کمانور شوند باید صبر و تحمل داشته باشند. امروز کمانوری همچون یک نمود ورزش شناخته می شود و در بسیار کشورهای جهان از جمله تاجیکستان بین جوانان توجه پیدا کرده است. کمانوری در تاریخ مردم تاجیک نیز نقش مهم داشت. در زمانهای شاهان و جنگاوران کمان یکی از اسلحه های اساسی که برای حفظ وطن و غلبه در جنگ ها استفاده می شد. حتی در شاهنامه فردوسی و دیگر آثار تاریخی قهرمان ها با کمان توصیف شدند که نشان می دهد این صنعت قسم مهم فرهنگ فارس و تاجیکان بوده است. اما با گذشت وقت و رشد سلاح معاصر، کمانوری بیشتر همچون ورزش رشد کرد. امروز آن در بازی های المپی شامل شده یکی از ورزش های زیبا و دشوار محسوب می گردد. برای جوانان مشغول شدن با کمانوری نه تنها یک راه آموزش ملکه نو، بلکه یک امکانیت برای رشد شخصیت می باشد. این ورزش انسان را وادار می کند که دقت خود را پورا به هدف متمرکز کند، صبر و تحمل را تکمیل دهد و قوه جسمانی خود را با عقل و هوش متحد سازد. اگر جوانان بیشتر به کمانوری رو آورند، آنها نه تنها یک ملکه ورزشی بلکه یک طرز نوی زندگی را برای خود پیدا می کنند. دیشا جان، شما که کمانور هستید و امروز
روی به کمانوری آورده در این مهری کمانوری به دل شما چگونه راه یافت؟ سراول وقتی که خردسال بودم میخواستم شخصی ورزشکار باشم ولی ورزشی خود را نیافته بودم. وقتی که خردسال بودم و به فوتبال شوق داشتم، به شناوری، بعد به کمانوری آمدم، این را در اینجا خودم را یافتم. یعنی شما را کی به کمانوری آورد؟ پدر و مادر. شما خود خواستید که کمانور شوید، همین طور نه؟ همین طور. برای جوانانی که کمانور شدن میخواهند چی نصیحت میدهید؟ سراول به هر یک ورزشکار مقصد ضرور است. مقصد ماند اگر و حتما به مقصدش میرسد. به هر یک آدم اراده ضرور است. یعنی برای کمانور شدن اراده مستحکم و پرصبر و پرقوت بودن مهم است. شما به مکتب کمانوری آمدید و نمی مکتب کمانوری به شما چی داد؟ به من اراده مستحکم، قوه کلام داد، باز پسیکولوژیم رو پیش برد. بسیار چیزها رو از اینجا دریافت کردید، همینطور نه؟ در اینجا بسیار دوست‌های نزدیک یافتم. گفتم ممکن که در اینجا عائله دومی نمی باشد. یعنی مکتب کمانوری به شما دومی خانه گردید. تا امروز در کدام مسابقه ها اشتراک کردید؟ در بین المللی ها در تایوان اشتراک کردم، در فدراسیون روسیه شهر یکوتسک اشتراک کردم. آخرین مسابقه هم شهر مینسک در بلاروسی می باشد که در آن خوب خودم را نشان دادم. در آینده میخواهید این کمانوری را ادامه دهید؟ میخوام کمانوری بهترین در تاجیکستان و حتی در جهان باشم. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی. همسالان عزیز، تماشابینان گرامی، واقعا جوانان امروزها در تمام ساحه‌ها فعالیت میبرند و دستاوردهای خوب برای دولت و ملت خویش میآورند و این لحظه میخواستیم از جوانان ولایت سوخت که در آزمون‌ها، المپیادها سزاوار جایهای نمایان گردیدند در بخش نوبتی که نام دارد پیک جوانی به شما خبر داده باشیم. دانشجوی دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов محمودی پریناز волонтёри بهترین سال در ولایت سوخت گردید. ماه مارت سال جاری در شهر تاشکент جمهوری ازبکستان مسابقه بین الخلقی اوید به فوتبال دایر گردید که در این مسابقه فوتبالبازان دسته سوخت 87 شهر خوجند اشتراک نموده صاحب مقام اول گردیدند. اینچنین بازیگران دسته در شمار بهترین بازیگران مسابقه دانسته شدند. جودوکاربانی تاجیک مدینه قربانزاده در مسابقه انتالیا میلینیوم کادت یوروپیان کاپ 2025 در شهر انتالیای ترکیه هنرنمایی شایسته نموده به گرفتن نشانی برنج شرفیاب گردید. در مسابقه جودو سپورت کلابس 2025 امیرجان حاتمشاهزاده در وزن 34 کیلوگرم با گرفتن مدال نقره سزاوار جای دوم گردید. در جمهوری قزاقستان شهر الماتا مسابقه بین الخلقی اوید به کاراته دو شوتوکان برگزار گردید که در آن زیاده از 20 ورزشکاران جمهوری تاجیکستان اشتراک نموده 6 نفرشان از ولایت سوخت صاحب 2 مدال نقره و 4 مدال برنج گردیدند. مشزنبان میژگان صمدova در وزن 75 کیلوگرم در قهرمانی جهان اوید به بوکس میان بانوان در شهر نیش سربیا در مرحله 8 نهایی با مغلوب کردنی چگ پاولین واندی از کینیا راهش را به دور 4 نهایی هموار نمود. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی. امروز جوانان ما در تمام ساحه‌ها فعالیت میکنند و استعدادهای خود را به خلق، به کشور نشان میدهند و این بار ما خواستیم با یک جوان موفق که الکی صنعتکار نیز هستند نازنین بانو صحبت آراسته باشیم تا که جوانان دیگر نیز از صنعت نازنین بانو خبردار شوند و سهم خود را بر رشد فرهنگی کشور عزیزمان گذارند. نازنین بانو خوش آمدید به برنامه ما. بیایید صحبت را از آن آغاز میکنیم که چگونه شد شما روی به صنعت آوردید، روی به سرایندگی آوردید؟
من سپاسگزارم که مرا به این برنامه دعوت نمودید. من از خردسالی به این کسب خیلی شوق و رغبت زیاد داشتم و وقتی که بابایم عبدالرحیم نورالیف تار را زده می سراییدند من خیلی شوق و هوس میکردم و به خود میگفتم که من هم وقتی که بزرگ شوم حتما به مثل این کس سراینده میشوم و همین طور هم شد. و وقتی که من در صنف 11 میخواندم و 4 بنیا برآمد میکردم و تلویزیون ها میبردند و بعد از ختم صنف 11 مرا در شهر پنجکین در کاخ فرهنگ پنجکین به کاخ فرهنگ رفتم و در آنجا با استاد دادا بابایف که این حال و آن کس استادی من هستند با آن کس روبرو شدم و آن کس مرا به این جاده یعنی روانه کردند و شناس نمودند و در سال 2022 من به کالج صنعت داخل شدم. در یکم کورسی که بودم خیلی دستاوردهای خوب به دست آوردم و در سال 2023 باشد من با همراهی معلمه نظیره همدموه با آزمون ها برآمد نمودم و با آزمونی راز وستاکی که در شهر تاشکند جمهوری ازبکستان برگزار گردیده بود در بین 7 دولت اشتراک نموده و سزاوار جای اول گشتم و بعد از آن به آزمون تاجیکستان وطن عزیز من آمدم و در اینجا نیز غالب شدم، هم در دوره ولایتی هم در دوره جمهوری غالب آمدم. نازنین بانو به شما تشکر زیاد میگویم که امروز به برنامه ما آمدید و چنان که پای بردم شما به جوانی خود نگاه نکرده الکی در جاده صنعت قدم های استواری خویش را گذاشتید و در چندین آزمون ها سزاوار جای ها گردیدید و اینچنین در آزمون تاجیکستان وطن عزیز من غالب آمدید. شما در اندمان آزمون در چندم جای را گرفتید؟ در آزمون تاجیکستان وطن عزیز من در دوره شهری یکم جا گرفتم، در دوره ولایتی باشد صاحب دیوم جا گردیدم و در دوره جمهوری نیز پیروز شدم. این لحظه میخواستم من همان سرودی که شما در آزمون تاجیکستان وطن عزیز من سراییده بودید بهر بینندگانمان سراییده باشد. بله. کوچه باغت گلشن آرا سرشار بزمانی جاده هایت چراغان از نور جوانی امشب خیابان روشن زیبایی فواره ها شادابند وقتی که میهایی مهرآوری من شهرآوری من بهروبری من مهرآوری من شهرآوری من بهروبری من از سما ستاره ها میشمارم جانم حالا که پس مانم عشق تو افسانه ها تنها از تو بشنوم در یاد تو مانم. تشکر زیاد. وقتی که انمین سرود میسراید در انتخاب سرود و در انتخاب آهنگ به شما کی کمک میرساند؟ یعنی استادی شما در همین جاده کی است؟ در این جاده استاد من نظیر غیب‌الله جانزاده هستند. من در اصل در ساحه 6 مقام تحصیل دارم ولی در آزمون ها باشد با یاری انا همین معلمه عزیز من به این آزمون ها برآمد در ژانر استراد برآمده بودم. چی میشد که این لحظه کمی از 6 مقام میسرایید؟ بله مرحبا. با اون تکلمی شیرین لبی که جان بخشد بدم زدن نتواند کسی مسیحا را شراری سینه مجنون زی آتش لیلی کباب
ساخته همه آهوانی صحرای آه جان من. شما گفتید که در آزمون راز وسطا که در شهری تاشکند که برگزار شد سزاواری جای گردیدید. بله. در همونجا کدام سرود را سراییدید؟ در آنجا من سرود را با زبان ایتالیایی تیار کرده رفته. یعنی اینکه شما با دیگر زبان هم سرود سراییده میتوانید؟ Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te. Adagio. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی. بیننده های عزیز، این لحظه بخش نوبتی ما نام گرفته است خوشه از هر گوشه. شاید به فکر فرو رفتید که این بخش چگونه بخش است. بله، این بخشی است که دنیای جوانان را به ما نشان می‌دهد. یعنی جوانانی که امروز در کل دنیا با استعدادهای ناتکرار خود معلوم و مشهور گشته‌اند. جوانان با استعداد و ایجادکاری خود می توانند جهان را تغییر دهند. گاوت ورزشکاری جوانی استرالیایی می باشد که با موفقیت‌های نظررس در دویدن مشهور گشته است. او در سن 14 سالگی در سال 2022 در مسافه 100 متر با نتیجه 10.50 ثانیه رکورد استرالیا را در بین جوانانی تا 16 ساله گذاشت. در ماه اپریل سال 2023 در سن 15 سالگی دویدن به مسافه 200 متر با نتیجه 87 ثانیه رکورد جوانانی تا 18 ساله استرالیا را شکست داد. در ماه دکمبر سال 2024 او در چمپیونات استرالیا بین مکتب‌ها در مسافه 200 متر با نتیجه 20 ثانیه دوید که در نتیجه نه تنها رکورد استرالیا و اقیانوسیه را گذاشت، بلکه او را دومین جوان 18 ساله در تاریخ گرداند که این مسافه را با چنین سرعت طی کرده است. این نتیجه او را در قطار بهترین دونده جوانی جهان قرار داد.
گذارم آنجا پر از جوانی. دوستان خوبم، همسالان عزیزم، اینک در همین لحظه های زیبا ما رسیدیم به فرجام برنامه خود. باوری دارم کمی هم باشد شما را با دنیای جوانی آشنا ساختیم و شما هم از دنیای جوانان باخبر شدید. واقعا این جوانان هستند که آینده ساز دولت و ملت ما می باشند. پس تا برنامه های آینده، خیر عزیزان. حالا که من جوانم دنیا پر از جوانی، هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی. حالا که من جوانم دنیا پر از جوانی، هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانی.